بله سلام علیکم، بفرمایید. سلامت بشید بیننده گرامی. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من یوسف بندرعباس. آقا یوسف از بندرعباس، لطفا صدای تلویزیونتون رو یوسف آقا ببندید. بستم اصلا کلا کنسلش کردم. بفرمایید برادر گرامی. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آقای انصاری خوبین شما؟ من خوشحالم من صداتون رو میشنوم. زنده باشید. آقای انصاری من یه چیزی بهتون بگم. شما خودتون رو واقعا بگم ببخشید این حرفو میزنم. دارین خسته میکنید. با دیوار حرف زدن هیچ مشکلی رو حل نمیکنه. این آقای قزوینی خودش میاد میگه که بله ما شبکه وصال حق رو اصلا قبول نداریم، ما اصلا این شبکه رو شبکه نمیدونیم. بعدش حالا اینجا شما اومدین مناظره انداختین با اون نمایندهشون، اوشون رو سنکوب کردین، حالا اومدن چی دما در آوردن اون شاگردشون رو دروغ میگه که تو فیسبوک اومده آمار داره نشون میده که فلان فلانه. خب اگه شما اینو قبول ندارید بعد دیگه الان چرا دارید میسوزین؟ اولا نشون میخوام بگم درست. والا به خود من این الان یه چیزی هست رو مثلا تا دقیقا یادم نمیاد چیه. من نمیدونم چرا اینو اینجوری دارن میکنن. یعنی اگه شما قبول نداری که هیچ چیزی ول کنید، اگه قبول دارین دیگه بیان راست حرفتون رو بزنید. بعد این آقای قزوینی اینقدر دروغ میگه آدم شاخ در میاد. خودش میاد یه بار میگه تو برنامه‌اش اگه کسی به حضرت عایشه سلام الله علیها بگه که جهنمیه کافره. بعدش خودش میاد میگه که طلحه و زبیر عایشه جاشون تو جهنمه. ما الان نمیخوام اینو میخوام چطوری حل کنیم. ما توی موندیم. خواهشاً آقای قزوینی اگه صدای منو میشنوی، من زنگ میزنم شما جواب منو نمیدی، خواهشاً اینو برای من روشن بکن من بفهمم چیه. خواهش میکنم ازت واقعا انصاری خودت بیا مناظره بکن. حداقلش دیگه اینه که همه میفهمن حق با کیه. من ازتون متشکرم آقای انصاری. تشکر یوسف آقا، الله مطالعه ستون کنه. یه چیزی که دلم مونده بود آقای انصاری می‌خواستم این آقای قزوینی بگم. یعنی باور کنید اینقدر دارم ازش حرف می‌خوام. این همشون این آخونده شیعه گیر دادن به حدیث قرطاس فکر کنم آره که میگن چرا حضرت عمر به پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته ان رجل لا یحجر. من میخوام بگم تو اون مجلس آیا حضرت علی حضور داشتن یا نه؟ اگه داشتن طبق گفته خود آقای قزوینی میگه اگه کسی یه چیزی شنید و اونو انکار نکرد یعنی این خودش اونو قبول داره. خب اگه اینطوره پس حضرت علی هم حرف حضرت عمر رو قبول داشته. حالا من کار این صحتش و ایناش ندارم. میخوام بهش بگم آقای قزوینی این حرفی که خودت داری میزنی قبول داری یا نه؟ اگه آره که بیا جواب منو بده. اگه هم نداری خب باشه شما منو قبول نداری، من سواد ندارم. آقا شما به قول خودتون اگه تو قوم دو تا علم رجال باشن اولیش نباشه دومی شما، خب شما هم پاشو بیا واقعا انصاری بس مناظره کن. خواهش میکنم بیا مناظره کن. میگه چی بهتون بگم؟ آقای قزوینی نذار اون پشت نقاب پرپنهون نشو. من ازتون متشکرم آقای انصاری. زنده باشید. واقعا من شما رو میبینم فقط یه بعضی داشتم آقای انصاری من شرمنده کنم. اگه میشه این برنامه تو هفته یه بار واقعا خیلی کمه. من همیشه مزاقم بشینم تا فشارم بشینم برنامه شما رو ببینم. اگه بشه یه کاری کنین در هفته دوباره بشه ممنون میشم. ان شاء الله من مطرح میکنم ان شاء الله. سلامت. زنده باشید. تشکر از شما.